مپ لایر بعدی مپ لایر ترین هست. این مپ لایر از دو فایل تکسچر و الیویشن تشکیل میشه. این نقشه تکسچر هست و این هم نقشه الیویشن که مختصات جغرافیایی داره و بهمون میگه جاهایی که سفید رنگ هستن کوه‌ها هستن. خب از مپ لایر ترین رو انتخاب میکنیم. اینجا گفته که هایت مپ رو انتخاب کن. این همون نقشه الیویشن هست، اونو انتخاب میکنیم و این قسمت هم نقشه تکسچر رو ازمون میخواد که انتخابش میکنیم. میبینیم که مختصات مکانی رو بهمون میده اینجا و فینیش رو میزنیم. خب این ترین توی محیط پروژه میاد. اگه بیایم توی این زاویه بهش نگاه کنیم میبینیم که حالت سه‌بعدی رو داره. کوه‌ها کاملا مشخصن. در واقع اینجا میخوایم روی یک شبکه توپوگرافی توی نرم افزار سیتی انجین کار کنیم. به عنوان مثال میخوایم یه قطعه زمینی رو داشته باشیم، مثلا اینجا رسمش میکنیم. میبینیم که سیتی انجین خودش همترازی این شیپ رو با ترین انجام میده. ولی بعضی وقتا هست که مثلا به این شیپ روی ترین همتراز نیست و ما میخوایم که این کار رو انجام بدیم. باید از سربرگ شیپ گزینه الاین شیپ تو ترین رو بزنیم. این قسمت باید هایت مپ رو بذاریم روی ترین، نه وای مساوی با 0. این میشه نقطه مرکزی محورها توی صفحه ترسیماتمون، ولی ما میخوایم این قطعه زمین با نقشه ترین ما الاین بشه و فینیش رو میزنیم. میبینیم که شیپ و نقشه با همدیگه همتراز شدن. حالا حالت برعکسش چیه؟ اینه که بخوایم الان ترین تو شیپ رو انجام بدیم. مثلا این شیپ به این صورت قرار داره. خب واسه همتراز شدن باید زیر این شیپ در واقع پر بشه. واسه این کار از سربرگ ترین گزینه الاین ترین تو شیپ رو میزنیم و این گزینه right cut fill volumes to attributes رو انتخاب میکنیم. این گزینه مربوط به خاکبرداری و خاکریزی هستش. با توجه به شیپ و ترین و با انتخاب این گزینه سیتی انجین مشخص میکنه توی اون نقطه‌ای که قرار همترازی انجام بشه نیاز به خاکبرداری هست یا خاکریزی. حالا اپلای رو میزنیم. خب میبینیم زیر شیپ پر شد و همترازی هم ایجاد شد. از قسمت Objects Attributes میتونیم میزان یا حجم خاکبرداری یا خاکریزی رو ببینیم که مثلا میزان خاکبرداری یا میزان خاکریزی چند متر مکعب هستش. حالت بعدی توی ترسیمات مربوط به پروژمون هست. به عنوان مثال میخوایم شروع کنیم با ابزار Street Creation به ایجاد مسیر جاده‌ای توی کوه‌ها. شروع کنیم ترسیم کردن رو. میبینیم که خودش این همترازی رو داره انجام میده واسمون. در واقع ما فقط ترسیم رو انجام میدیم و سیتی انجین خودش این مسیر جاده رو با شبکه ترین هماهنگ میکنه.